من اومدم با یه آموزش جذاب دیگه. مطمئنم که همتون نمونه بافت‌های این برگ رو توی اکسلتون 100% دیدین. خیلی شیک و خوشگله و کاملا ترند این روزها هستش. برای بافت من از مکرمه تک سوزنه استفاده کردم. این نمونه رو با مکرمه تک سوزنه بافتم. آموزش رو هم با مکرمه تک سوزنه بهتون میدم. مارکی که استفاده میکنم مارک نیل هستش. قلابی هم که استفاده میکنم قلاب شماره 2 دست ژله‌ای هستش. میتونید از مکرمه تک سوزنه کتان هم استفاده کنید. خب ولی تک سوزنه کتان نسبت به پلیاستر یک مقداری ظریف‌تره و برگتون یک مقداری کوچیک‌تر میشه. از کانوا هم میتونید استفاده کنید ولی بهترین گزینه همین مکرمه تک سوزنه پلیاستر هستش. خب بریم که با هم آموزش رو شروع کنیم. برای شروع کار اگر میخواین این برگاتون دقیق اندازه بافت من و نمونه بافت بنر بشه، با تک سوزنه 30 تا زنجیره بزنید و روی زنجیره هایی که میزنید شروع کنید یک رج بافت پای کوتاه ببافین. پس 30 زنجیره به اضافه یک زنجیره اضافه تر میشه 31 زنجیره و یک زنجیره رو فاصله بدید، کاری نداشته باشید چون نمیتونید روش بافت بزنید به خاطر برگشت روی این زنجیره ها هستش و شروع کنید روی این 30 تا پایه باقی مونده رو بافت پایه کوتاه بزنید. خب من 31 زنجیره زدم. از این زنجیره دوم شروع میکنم روی زنجیره ها بافت پایه کوتاه میبافم تا برسم به ابتدای زنجیره ها. خب به آخرین پایه که رسیدین کنار هم 3 تا پایه ببافید. این 1، این 2 و این هم 3 پایه جفت کنار هم. بعد روی پایه وسط رو یک نشانگر بذارید چون ما روی این پایه وسط توی این رچ ها این قسمت ها کار داریم. ببینید این پایه وسط رو یه نشانگر بزنید 1 2 3 روی پایه وسط. دوباره از این طرف روی این پایه ها رو پایه کوتاه بزنید تا این قسمت، یعنی 2 خونه مونده که این رج کامل بشه. ببینید من تو این قسمت بافتم، این 2 خونه‌ای که مونده این رج کامل بشه رو دیگه نمی بافم. یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، از این طرف شروع میکنم این پایه ها رو به شکل شیاری میبافم. وقتی میگیم به شکل شیاری یعنی این نخی که به سمت زیر کار یا بیرون کار هست رو میگیریم و میبافیم. کل بافت ما به شکل شیاری هست، یعنی این نخ بافته میشه. پس این پایه ها رو ببافین تا برسیم به این قسمتی که نشانگر زده بودیم. من الان رسیدم به این پایه وسط. نشانگر رو در میارم و روی همین پایه دوباره 3 پایه کنار هم میبافم. این 3 پایه هم به شکل شیاری بافته میشه، یعنی کل بافت ما از این به بعد دیگه شیاری هست. دوباره روی پایه وسط نشانگر رو میذارم که گم نکنم رج بعد کدوم پایه میشه و از این طرف شروع میکنم این پایه ها رو همه رو میبافم تا روبروی این بافت، یعنی این قسمت که 2 خونه مونده این رج کامل بشه. خب نکنید من تا این قسمت بافتم، یعنی در روبروی این بافت این 2 خونه‌ای که مونده این بافت رج کامل بشه رو دیگه نمی بافم. یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و دوباره از روی این پایه ها شروع میکنم به بافتن. نکنید این زنجیره هستین که زدین، این زنجیره رو که نمیتونین ببافین، بیاین از خونه بعدی شروع به بافت کنید تا برسید به اون قسمتی که نشانگر زده بودیم. خب من الان رسیدم به این پایه، نشانگر رو در میارم و دقیق روی همین پایه 3 تا پایه کنار هم میزنم 1 2 و 3. دوباره روی پایه وسط از این 3 پایه‌ای که جفت کنار هم زده بودیم نشانگرم رو میذارم، پایه هام رو میبافم به این قسمت رج. نکنید 2 خونه‌ای که مونده این رج کامل بشه تا این قسمت میبافم، یعنی این 2 خونه رو دیگه نمیبافم. ببینید من تا این قسمت بافتم، این 2 خونه‌ای که این رجم کامل میشه یعنی این خونه و این خونه رو دیگه نمیبافم. دوباره زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم و دوباره روی این پایه ها به شکل شیاری شروع میکنم به بافتن تا برسم به اون 2 زنجیره‌ای که معذرت میخوام 3 زنجیره‌ای که کنار هم زده بودم، یعنی اون بافتی که این پایه‌ای که روش نشانگر زدیم.
دوباره به اینجا که رسیدین نشانگر رو در بیارین، 3 پایه کنار هم بزنید، روی پایه وسط دوباره نشانگر رو بذارید، دوباره این پایه همه رو کامل ببافید تا این قسمت و از این قسمت بالا 2 خونه ای که مونده این رج کامل بشه رو نبافید، دوباره زنجیره بزنید ببافید تا برسید به این قسمت. خب به همین صورت ببافید تا این قسمت بافت شکل بگیره. از این قسمت بالا دقت کنید، نکنید از این قسمت بالا که ما پایه ها رو جا میذاریم، نکنید پایه ها به شکل پله پله قرار میگیره. خب الان این بافت من کامل هستش. از این قسمت بالا نگاه کنید، از این خونه، خب 1 2 3 4 5 6 و این خونه 7 تا، 1 2 3 4 5 6 7 تا به اضافه این 8 تا، یعنی بافتی که به صورت پله پله میشه این خونه ها میشه 8 تا. از این طرف هم به همین صورت این پایه رو در نظر بگیرید که برای این طرف بافت و این طرف بافت مشترک هستش. 1 2 3 4 5 6 7 و این هم 8می. خب پس بافتتون باید به این صورت پله پله در بیاد و این قسمت ها باید از دو طرف 8 تا بشه، با این پایه‌ای که این بالا هست مشترک هست بین این طرف و این طرف. خب نگاه کنید این قسمت وسط برگ کامل شد. گفتم از این قسمت بالا بشمارید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا، از این طرف هم باید 8 تا بشه. 1 2 3 4 5 6 7 8. الان این برگ ما از دو طرف کاملا قرینه هستش. خب این رج آخر رو که بافتین یک زنجیره بزنید، کار رو برگردونید، دوباره یک رج از همین قسمت تمام این قسمت ها رو پای کوتاه ببافید تا این طرف. نگاه کنید یک رج. الان من باید یه پایه کوتاه بزنم، کار رو برگردونم و از روی این پایه ها شروع کنم به بافتن. حواستون باشه نکنید این زنجیره‌ای که میزنیم که اصلا نمیتونیم روش بافت بزنیم، اینو پس جزء بافتتون اصلا حساب نکنید. از همین اولین پایه شروع کنید، روی تمام زنجیره ها پایه کوتاه ببافید. به این قسمت وسط که میرسید دقیقاً همین بافت رو تکرار کنید، یعنی روی پایه وسط این قسمت 3 تا پایه کنار هم بزنید، این پایه ها رو کامل ببافید تا این قسمت بالا. نکنید تا این قسمت باید ببافید. ما این رج ها 2 تا پایه همیشه رها می‌کردیم و نمی‌بافتیم، ولی این آخرین رج رو کامل تا این قسمت می‌بافیم. خب تا این قسمت که بافتیم، حالا این قسمت برگ باید بافته شه. نکنید این قسمت، خب اینجا باید اضافه بشه، از یه طرف باید کم بشه. برای اضافه کردن نگاه کنید آخرین خونه رو که بافتین 3 تا زنجیره بزنید. 1 2 و 3. کار رو برگردونید، از روی زنجیره دوم شروع کنید به بافتن. نگاه کنید ما 3 تا زنجیره میزنیم، یک زنجیره که برای برگشت کار هست، 2 تا زنجیره‌ای که داریم رو روش پایه کوتاه میبافیم. 1 2. 10 تا پایه از این قسمت برگ به شکل شیاری میبافیم که با این 2 تا پایه بشن 12 پایه. 1 2 3 میبافیم تا تعداد پایه هامون به 12 تا پایه برسه. خب 12 تا پایه رو که بافتین یک زنجیره بزنید، کار رو برگردونید و دوباره شروع کنید این پایه ها رو بافت بزنید. 1 2. روی تمام این پایه ها بافت بزنید تا این قسمت. ببینید توی پست قبلی تا این قسمت که ما 3 تا زنجیره میزدیم، 2 تا پایه رو میبافتیم، 10 تا پایه هم از این قسمت برگ میگرفتیم و میبافتیم، پایه های ما مجموعا میشد 12 پایه. بعد یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم و دوباره شروع میکنیم روی این 12 تا پایه بافت پایه کوتاه انجام میدیم به شکل شیاری. نکنید فقط این نخ. خب من این 12 تا پایه رو بافتم، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3. کار رو برمیگردونم، این 2 تا زنجیره رو روش بافت میزنم، 1 2. حالا این زنجیره هایی که این قسمت هست، این زنجیره ها یعنی پایه کوتاه، معذرت میخوام، این پایه کوتاه همه رو به شکل شیاری میبافم تا این قسمت. ببینید تعداد پایه های ما توی این رج میرسه به 14 تا. رج قبل 12 تا بود، اینجا 2 تا زنجیره اضافه شد بهش، با این بافتایی که از این قسمت بافتیم مجموعش شد 14 تا. حالا اینجا رو دقت کنید، نکنید از این قسمت برگ خب یه خونه رو رها کنید، داخل خونه بعدی 2 تا نخ با هم، خب یک پایه بست بزنید، پس یه خونه رها میشه، بافته نمیشه، داخل خونه بعدی 2 تا نخ رو با هم میگیریم و یک بست میزنیم، یک زنجیره میزنیم،
کار رو برمیگردونیم روی این پایه ها رو شروع میکنیم به بافتن. حالا این رج چون ما اینجا یک دونه بست زدیم و روی بست هم باز بافت میزنیم، تعداد پایه های ما تا این قسمت میشه 15 تا. پس به شکل شیاری به این صورت ببافیم. من 15 تا پایه‌ام رو بافتم، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، 2 3 کار رو برمیگردونم از روی این زنجیره ها، یعنی این 2 تا زنجیره رو بافت میزنم. این بافت هایی که اینجا داریم رو کامل میبافم تا این قسمت. دوباره به اینجا که رسیدم یه خونه رها میکنم، داخل خونه بعدی یک پایه بست میزنم. خب من الان رسیدم به این قسمت. نکنید گفتم یک خونه رو رها میکنیم نمیبافیم، داخل خونه بعدی به این صورت یک پایه بست میزنیم، یک زنجیره، کار رو دوباره برمیگردونیم و از این طرف دوباره شروع میکنیم به بافتن. روی این پایه ها رو میبافیم تا این قسمت بالا. خب به اینجا که رسیدیم دوباره 3 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. نکنید بافت به این صورت شبیه 7 میشه. روی این بافت منم نکنید این قسمت برگ بود، قسمت اصلی بافت، بعد به این صورت شبیه 7 میشه. خب حالا این به چه صورت هستش؟ این پایه ها خب نکنید وقتی ببافین از این قسمت باید شروع کنید. خب اینجا 1 2 3 این بافت های پلکانی که به سمت بالا میره اینجا میشه 7 تا پایه. خب 7 تا پله با احتساب اون پله‌ای که وسط مثل اینجا مشترک بافته میشه. حالا من میبافم چند رج رو تا کاملا متوجه بشید. خب نگاه کنید من این طرف برگ رو بافتم، افزایش دادم. خب تعداد پایه ها یعنی قسمت هایی که به شکل پلکانی میشه با این قسمت که مشترک میشه با این طرف 1 2 3 4 5 6 و 7 تا خونه شده. خب این تعداد پایه ها یعنی آخرین خونه ای که میبافین برای من شده 30 تا، یعنی دقیق اندازه زنجیره شروع کارم شده. خب الان من 29 تا رو بافتم. خونه 30 گفتم یه خونه رو رها میکنم، داخل خونه بعدی یک پایه بست میزنم که با این پایه‌ای که الان زدم این قسمت ها پایه های من رسید به 30 تا پایه. حالا این طرف نکنید به این صورت رفته بالا، از این طرف باید به این صورت بیاد پایین. خب یعنی از یک طرف افزایش، از یک طرف کاهش داریم. برای کاهش دادن نکنید یک زنجیره بزنید، کار رو برگردونید، روی این پایه ها شروع کنید به بافتن تا این قسمت بالا. خب 2 خونه ای که مونده این رج کامل بشه، مثل این طرف که ما کاهش داشتیم. ببینید من تا این قسمت بافتم، 2 خونه از این قسمت بالا رو رها میکنم و نمی بافم، یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره روی این پایه ها رو میبافم تا این قسمت. ببینید من تا این قسمت پایین بافتم، دوباره یه خونه رها میکنم، داخل خونه بعدی یک پایه بست میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره شروع میکنم روی این پایه هایی که دارم رو بافت میزنم به شکل شیاری تا این قسمت بالا که از اینجا 2 خونه رو رها میکنم و نمی بافم. نکنید این بافت ها از این طرف افزایش، از این طرف کاهش دقیق روبروی هم باید قرار بگیرن. ببینید من تا این قسمت بالا بافتم، این 2 خونه از این پایه رو نمی بافم. خب یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره شروع میکنم روی این پایه هایی که دارم کارم رو ادامه میدم تا این قسمت. خب به این قسمت آخر که رسیدیم یه خونه رو رها میکنید، داخل خونه بعدی یک پایه بست، یک زنجیره، کار رو برمیگردونیم، دوباره شروع میکنیم روی این پایه ها رو میبافیم تا این قسمت که 2 خونه از این قسمت رها میکنیم و نمیبافیم. به همین صورت کاهش میدیم تا تعداد این کاهش های ما مثل این طرف با احتساب این پایه که اینجا مشترک است بشه 7 تا. ببینید این یک رج رو که بافتین، خب برای رج های بعد از این قسمت دیگه نباید خونه ای رو رها کنید، روی همین خونه هایی که دارین
خب تو این قسمت ها رو پای بست بزنید، یک زنجیر بزنید، دوباره کار رو برگردونید. دوباره رسیدین به اینجا، داخل خونه بعدی یک پای بست، دوباره زنجیره و ادامه بافت. ما این رچ های قبل یه خونه رها می‌کردیم، داخل خونه بعدی پای بست می‌زدیم و بافتمون رو می‌بافتیم. ولی این نکنید 1 2 3 این 3 تا خونه‌ای که مونده برسیم به این قسمت وسط که نشانگر داشتیم، خب اینجا رو دیگه خونه رها نمی‌کنیم، روی هر پایه بافت می‌زنیم. خب من آخرین رج رو هم بافتم و بافتم دقیق یک خونه قبل از این نشانگر به پایان رسید. یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، روی این پایه هایی که دارم بافت میزنم تا این قسمت. اینجا یک برگ دیگه به این صورت باید ببافیم که اینجا باید افزایش بدیم، مثل این قسمت که میبافتیم 3 تا زنجیره میزدیم، این قسمت برگ هم به همین صورت است. پس روی این پایه ها رو بافت بزنید تا اینجا رو براتون دوباره توضیح بدم. خب تا این قسمت که بافتین 3 زنجیره بزنید، 1 2 3، کار رو برگردونید و این 2 زنجیره رو اول روش بافت پای کوتاه انجام بدید، 1 2، بعد این قسمت ها رو یه چیزی حدود 1 2 8 تا پایه، 8 تا پایه هم از این قسمت باید ببافین که با این دوتا بشه 10 تا. 1 2 3 4. خب 10 تا پایه رو که بافتین، یک زنجیره، دوباره کار رو برگردونید، روی این 10 تا پایه‌تون دوباره شروع کنید بافت بزنید. بعد به این قسمت بالای بافت که رسیدین 3 زنجیره بزنید و 2 زنجیره رو شروع کنید به بافتن. بعد این پایه‌هایی که اینجا دارین رو هم ببافین. نکنه تا این قسمت من بافتم، 3 زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، این 2 زنجیره رو روش بافت میزنم، 1 2، بعد این پایه های اینجا رو میبافم. ببینید به این قسمت که رسیدین، دوباره از این قسمت پایین یه خونه رو رها کنید، داخل خونه بعدی یک پایه بست بزنید، یک زنجیره، کار رو برگردونید، دوباره شروع کنید به بافتن. دقیقاً تکرار همین برگ هست که افزایش و کاهش داشتیم. این پایه ها همه رو ببافید. به اینجا که رسیدید 3 زنجیره بزنید، کار رو برگردونید، اون 2 زنجیره به اضافه این پایه های اینجا رو ببافید. خب حالا به اینجا که رسیدین، از خونه های بعد به بعد دیگه لازم نیست خونه ای رو از این قسمت پایین رها کنید. خب ما رچه های قبلی خونه رها می‌کردیم، داخل خونه بعد پایه بست می‌زدیم، ولی اینجا دیگه لازم نیست. یعنی از رچه بعدی که میبافین دیگه لازم نیست خونه ای رو رها کنید، دقیق داخل همین خونه پایه بست رو بزنید، یک زنجیره بزنید، دوباره شروع کنید به بافتن. خب حالا این برگی که بافته بشه تعداد خونه هاش میشه 6 تا. ببینید من تا این قسمت بافتم. خب 1 2 3 4 5 6. خب این پلکانی ها شده 6 تا. حالا باید کاهش بدم. کاهش هم مثل همین قسمت بود، این پایه ها رو میبافم تا اینجا. این 2 خونه ای که مونده این رج کامل بشه رو نمیبافم. ببینید از این قسمت این 2 خونه رو نمیبافیم، یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، روی این پایه ها رو دوباره شروع میکنیم به بافتن. بعد به این قسمت که میرسیم فقط اولین رج رو، یعنی همین رج رو از این قسمت پایین یه خونه رو رها کنید، داخل خونه بعدی پای بست بزنید، بعد زنجیره بزنید، کار رو برگردونید، دوباره تا این قسمت ببافید. 2 خونه رها میشه نمیبافیم، دوباره این پایه ها رو میبافیم. به این قسمت که میرسیم دیگه لازم نیست خونه ای رو رها کنیم، روی همین پایه ها رو تا این قسمت هر پایه ای که داریم رو میبافیم. ببینید من رسیدم به این قسمت، گفتم یه خونه رها میکنم، داخل خونه بعدی یک پایه بست میزنم، کار رو برمیگردونم، روی این پایه ها رو همه رو میبافم تا این قسمت، یعنی 2 خونه رو نمیبافم. ببینید دوستان من این یه قسمت رو حواسم نبود، اشتباه توضیح دادم. این رج رو هم که بافتین، خب از این قسمت بعد یه خونه رها کنید، داخل خونه بعدی پای بست رو بزنید، زنجیره بزنید، کار رو برگردونید، بافتتون رو ببافید. خب 1 2 3. این 2 خونه آخر رو که میخوایم ببافین دیگه از این قسمت خونه رو رها نکنه، روی همین 2 خونه آخر ادامه برگ رو ببافین. خب ببینید من آخرین رج رو هم بافتم. خب گفتم این 2 رج آخر رو من از این قسمت که همیشه یه پایه رها میکردیم دیگه این 2 تا رج رو پایه رها نکردم. حالا ما باید دقیق قرینه این برگی که اینجا بافتیم رو این طرف این برگ اصلیمون هم ببافیم. برای این کار نکنید شما باید نختون رو برسونید به این قسمت بافت، لازم نیست که نخ قطع بشه، با پایه بست نکنید داخل این خونه ها با پایه بست نخ رو
برسونید به شروع کار. نکنید این دوتا نخ رو با هم بگیرید و بافت بزنید به این صورت تا این قسمت. خب تا این قسمت که پای بست زدین دوره باید افزایش بدیم، یعنی 3 زنجیره میزدیم، کار رو برمیگردوندیم، بعد روی این 2 زنجیره بافت میزدیم و 10 تا پایه هم از این قسمت میگرفتیم و میبافتیم. حالا اینجا دیگه به شکل شیاری، یعنی فقط نخ بیرونی رو بگیریم و ببافیم که با این 2 تا زنجیره که اینجا داریم میشد 12 تا پایه. خب 12 تا پایه رو که بافتین 1 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، دوباره شروع میکنیم روی این 12 تا پایه رو میبافیم تا برسیم به این قسمت بالا. به اینجا که رسیدیم دوباره 3 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، روی این پایه ها رو میبافیم. به این قسمت که میرسین از این قسمت برگ یه خونه رها میشه، نکنید اینجا یه خونه رها میشه، داخل خونه بعدی پایه بست میزنیم، دوباره زنجیره میزنیم، روی این پایه ها رو میبافیم تا این قسمت، دوباره 3 زنجیره میزنیم که کارمون اضافه بشه و ادامه بافت. یعنی دقیقاً قرینه این برگی که اینجا بافتیم به این صورت افزایش دادیم، بعد از اینجا کاهش دادیم، دوباره این برگ رو بافتیم، از اینجا افزایش دادیم و به این صورت از اینجا کاهش دادیم، باید این طرف ببافیم. پس فیلم های این قسمت رو نگاه کنید و دقیقاً قرینش رو واسه این طرف ببافیم. خب الان بافت من کامل شده، من آخرین رج رو هم زدم. خب اگر میخواین برای برگتون به این صورت بند ببافین، تعدادی که دوست دارین زنجیره بزنید، من حدود 20 تا میزنم، 20 تا زنجیره بزنید، بعد شروع کنید روی زنجیره ها رو به صورت پای بلند ببافید و روی هر زنجیره رو 2 تا پای بلند جفت کنار هم بزنید. این کار باعث میشه که این قسمت برگ به این صورت فر بخوره. خب حالا میخوایم بافت پای بلند بزنید، 2 تا زنجیره اضافه تر میزنیم، 1 2، میایم از روی زنجیره سوم شروع به بافتن میکنیم، 1 پای بلند دیگه دقیق کنار همین میزنیم، دوباره روی پایه بعدی یعنی این خونه 2 تا پای بلند کنار هم، 1 و این هم 2، دوباره روی پایه بعدی یعنی اینجا 2 تا پای بلند دقیق کنار هم. به همین صورت تا این قسمت ببافین. خب تا قسمت آخر که بافتین برگ رو به این قسمت با پایه کوتاه وصل کنید و کارتون تمام میشه. نگاه کنید این باعث میشه که برگ به این صورت حالت فری به خودش بگیره. این هم پایان کار. امیدوارم که ببافین لذت ببرید. منتظر نمونه بافتای قشنگتون هستم. اگر پیج رو فالو ندارید حتما فالو کنید، چون هر روز براتون آموزش های قشنگ و بروزی میذارم.